بافت مینی اسکارف این روزها خیلی ترند شده. مینی اسکارف هایی که بیشتر شما میبینید با 2 میل بافته میشن، ولی من اینجا یک نمونه با قلاب بهتون آموزش میدم برای دوستانی که عاشق قلاب بافی هستن. طرحی که آموزش دادم این هست، خیلی ساده و شیک که برای هر سایزی میشه این مینی اسکارف رو بافت. کافیه شما یک بار فیلم رو نگاه کنید تا سایز بندی رو کامل یاد بگیرید و بتونید برای بچه‌ها یا بزرگسال این نمونه رو ببافید. و چون بسیار ترند و پرفروش هست، برای عزیزانی که در حیطه فروش محصولات بافتنی هستن یک گزینه خیلی خوبی میتونه باشه. نخ‌ها رو هم داخل آموزش و دیسکریپشن بهتون معرفی کردم، پس میتونید از نخ‌هایی که دوست داشته باشین استفاده کنید. برای بافت این مینی اسکارف شما از هر نخی که دوست داشته باشین میتونید استفاده کنید. نختون میشه ساده باشه یا شاین دار باشه، لمه دار باشه. اینا همش سلیقه‌ایه. میتونید از کامواهای ترک استفاده کنید یا کامواهای ایرانی، هیچ فرقی نمیکنه. هر چیزی که مد نظر خودتون هست. من نمونه رو با آلیز کاتان گلد دارم میبافم. حالا رنگ بندی هم دیگه سلیقه‌ای هست. سایز قلاب هم باید متناسب با نخ باشه. حالا اصولا سایز قلاب رو هم روی کاغذ کانوا می نویسم. برای قلاب باید از سایز 2 تا 4 استفاده کنیم. ما چون میخوایم یه حالت لختی داشته باشه، من از سایز شماره 3.5 برای این بافت استفاده میکنم، یعنی قلاب 3.5 استفاده میکنم که بافتم یک مقدار شلتر بشه و حالت لختری به خودش بگیره. برای شروع ما 5 تا زنجیره میزنیم و یک زنجیره اضافه تر. شروع میکنیم روی 5 تا زنجیرمون رو یکی دونه بافت پای کوتاه انجام میدیم تا سر رج. 1 2 3 4 و این هم 5. یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم و شروع میکنیم روی پای کوتاهای رج اول به صورت بافت پای کوتاه و شیاری، یعنی این یه رشته یه نخ رو میگیریم و بافت میزنیم. 1 2 3 4 و این هم 5. دوباره یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم و شروع میکنیم روی این پایه ها رو دوباره بافت پایه کوتاه انجام میدیم تا 5 سانت. خب ببینید من به اندازه 5 سانت این قسمت رو بافتم. حالا از رج بعدی ما افزایش داریم. برای افزایش دادن باید بیایم روی پایه وسط، یعنی پایه سوم رو 3 تا پایه کنار هم بزنیم. یک زنجیره میزنیم، 2 تا پایه اول رو میبافیم. 1 2 پایه سوم رو 3 تا پایه کنار هم میزنیم. 1 2 و 3. روی پایه دوم یا پایه وسط یک نشانگر قرار بدیم. 2 تا پایه آخر رو هم به صورت تک میبافیم. 1 و 2. یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. این رج پایه ها ثابته، یعنی روی پایه هایی که داریم یکی یه دونه بافت میزنیم. 1 2 3. نشانگر رو از داخل بافت خارج کنید. این پایه رو ببافیم، پایه بعدی رو هم ببافیم و دوباره نشانگر رو روی این پایه قرار بدین، چون رج بعد دوباره باید از اینجا ما کار رو افزایش بدیم. 1 و 2. خب یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. این پایه ها رو همه رو یکی دونه بافت میزنیم، فقط این خونه ای که نشانگر قرار دادیم دوباره 3 تا پایه کنار هم میزنیم. 1 2 3. ببینید اینجا 3 تا پایه کنار هم ببافیم.
1 2 3. نشانگر رو روی پایه وسط قرار بدین. مابقی پایه ها یکی یه دونه بافته میشه. 1 2 و 3. برای رج بعد دوباره یک زنجیره بزنین، کار رو برگردونین، روی این پایه ها یکی یه دونه بافت بزنین، به اون خونه‌ای که نشانگر قرار دادین اون رو از داخل بافت خارج کنین، روش بافت بزنین، پایه بعدیش رو هم ببافین و دوباره برگردین داخل پایه‌ای که نشانگر قرار دادین، یعنی همینجا رو دوباره حتما نشانگر بذارین. 1 2. روی پایه وسط نشانگر رو میذارم، مابقی پایه ها یکی یه دونه بافته میشه. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم توی این رج. دوباره ما افزایش داریم، همه این پایه ها رو یکی یه دونه میبافیم به این خونه‌ای که نشانگر قرار دادیم. دوباره 3 تا پایه کنار هم میزنیم. 2 3 4. نشانگر رو از داخل بافت خارج میکنم. 3 تا پایه کنار هم میزنم. 1 2 3. نشانگرم رو روی پایه وسط قرار میدم، مابقی پایه ها رو یکی یه دونه میبافم و یک رج دیگه میبافم، یعنی طوری که پایه ها روی این قسمت ثابت باشه. این رو تا انتها میبافین، یک زنجیره میزنین، دوباره تا این ور میبافین بدون اینکه بخواید پایه رو اضافه کنین. خب ببینید من یک رج رو هم بافتم و بافت به این صورت میشه. مجموع پایه هایی که ما از اینجا تا اینجا داریم 11 تا پایه هست. حالا اینجا توی این رج که قراره از وسط افزایش بدیم، از قسمت کناره هم باید کار رو افزایش بدیم. یک زنجیره میزنم، برمیگردونم بافت رو روی این پایه ها یکی یه دونه میبافم تا برسم به خونه‌ای که نشانگر قرار دادم. 1 2 3 4 5. نشانگر رو خارج میکنم، 3 تا پایه کنار هم میزنم. 1 2 و 3. روی پایه دوم نشانگر رو میذارم. حالا مابقی پایه ها رو هم میبافم تا انتهای رج، از اونجا دوباره افزایش میدم. 1 2 3 4. این 5 و یکی دیگه هم از اینجا میبافم، یعنی آخرین خونه رو 2 تا میبافم. دقت کنید ما اولی رو یه دونه بافتیم، از وسط که افزایش داشتیم 3 تا کنار هم زدیم، نشانگر رو قرار دادیم، مابقی پایه ها رو بافتیم، 5 تا رو، آخری رو به جای یه دونه 2 تا بافت زدیم، چون میخوایم از یک طرف کارمون بلندتر بشه. خب یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، شروع میکنم این رج پایه ها ثابته و روی هر پایه یکی یه دونه بافت میزنم تا انتهای رج. حتما نشانگر رو روی بافتتون قرار بدین و بعد از اینکه این رج که پایه ها ثابت هست و میبافین، این خونه‌ای که نشانگر گذاشتین وقتی این پایه رو هم بافتین حتما نشانگر رو روی بافتتون قرار بدین. 1 و 2. ببینید من باید روی این خونه نشانگرم رو بذارم، مابقی پایه ها رو تا این قسمت میبافم. خب به انتهای رج که رسیدم یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، این پایه ها رو کامل میبافم. به اینجا که رسیدم دوباره 3 تا پایه کنار هم میزنم، نشانگرم رو روی بافت قرار میدم، این پایه ها رو هم کامل میبافم. به آخرین پایه که رسیدم یعنی اینجا دوباره 2 تا پایه کنار هم میزنم. 1 2. به اینجا میرسیم و کار رو افزایش میدیم. من الان رسیدم به اون خونه‌ای که نشانگر گذاشته بودم، نشانگر رو خارج میکنم، 3 تا پایه کنار هم میزنم. 2 3. روی پایه وسط نشانگرم رو قرار میدم، مابقی پایه ها رو یکی یه دونه بافت میزنم تا آخرین خونه که آخری رو هم دوباره افزایش میدم. به آخرین پایه که رسیدیم
2 تا کنار هم میزنیم، 1 و 2. یک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم توی این رنج روی تمام پایه ها یه دونه بافت میزنم. حواستون به این خونه‌ای که نشانگر هست باشه. بعد از اینکه این رو بافتیم، پایه بعدیش رو هم ببافین و دوباره برگردین روی پایه قبل رو نشانگر قرار بدین تا انتهای رنج. ما این بافت رو توی یک رنج افزایش میدیم، توی یک رنج پایه هامون ثابته. این رو تا چند رنج ما باید ببافیم؟ ببینید این قسمت پایه ها رو الان از اینجا من بشمارم تا این خونه‌ای که نشانگر هست. 1 2 3 4 5 6 7. این خونه رو که نشانگر هست کاری ندارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تاست. از یک طرف 10 تا، از یک طرف کمتره. خب ما این رو تا چند رج میبافیم که اینجا این قسمت که از یک طرف کار کمتر هست، این الان نگاه کنید من نشانگر رو قرار دادم تا اینجا حدود 3 سانت و نیم هست. خب این حداقل به 7 سانت 7 الی 8 سانت از یک طرف کار برسه. از یک طرف 7 الی 8 سانت میشه، از طرف دیگه قطعا بیشتر میشه دیگه، چون یک طرف پایه ها افزایش داره. خب این رو به همین صورت شما تا این اندازه ببافین. خب دوستان ببینید من این قسمت رو بافتم، گفتم از این طرف ما باید بافتمون به اندازه 8 سانت برسه، از این طرف بافتمون تا این قسمت که من نشانگر قرار دادم 12 سانت و نیم شده. خب حالا اینو من یک بار دیگه به سانت بهتون بگم که شما دقیق متوجه بشین. ببینید ما از این قسمت پایین پایه هامون رو به صورت 5 تایی بافتیم، بعد افزایش دادیم. خب ما یعنی کار رو از اینجا از این خونه افزایش دادیم. من متر رو از اینجا که نشانگر هست قرار میدم تا این خونه، تا اینجا تا الان به 18 سانت رسیده. ببینید روی مانکن هم قرار دادم به این صورت هست. خب از این قسمت پایین که زیر چونه ما میبندیم کار رو، این به این حالت تا اینجا. خب ببینید ما الان از این قسمت وسط از اینجا تا اینجا رو باید پایه هامون رو ثابت ببافیم. حالا به اندازه چند سانت باید این کار رو ما ببافیم؟ به اندازه 9 سانت پایه هامون ثابته، بعد کار رو دوباره از این قسمت کاهش میدیم که قرینه بشه. حالا وقتی میگیم پایه هامون ثابته یعنی چی؟ نگاه کنید، یعنی دیگه ما افزایشی نداریم، چه اینجایی که نشانگر قرار دادیم که پایه وسط بوده، چه از این قسمت پایین. خب آخرین رجی که من بافتم رجی هستش که کلا پایه ها ثابت بود، یعنی افزایش نداشتیم. این یک رج رو که من بافتم، حالا یک زنجیره میزنم، کارم رو میچرخونم و شروع میکنم روی تمام پایه هایی که دارم یه دونه بافت میزنم، هیچ پایه‌ای رو اضافه نمی کنم. این رو تا 9 سانت به همین صورت می بافم. این رج رو که شما بافتین، ببینید این نشانگر رو از قسمت وسط خارج کنین و از اینجا روی بافت قرار بدید که بدونید شما از این رج پایه هاتون ثابته، افزایشی دیگه ندارین. روی تمام پایه هایی که یه دونه بافت میزنید، به اینجا که رسیدین آخرین پایه رو که بافتین یک زنجیره میزنین، دوباره کار رو برمیگردونین و شروع میکنید دوباره روی این پایه ها بافت پایه کوتاه و به صورت شیاری میبافین. به اندازه 9 سانت ما این بافت رو تکرار میکنیم. خب عزیزان ببینید من این قسمت رو به اندازه 9 سانت بافتم. حالا ما باید پایه هامون رو از یک طرف کاهش بدیم که قرینه این طرف در بیاد. ببینید آخرین رجی که من بافتم این قسمت هست، یعنی سمتی که ما از اینجا پایه اضافه می کردیم دوتایی. این یک رج رو من می بافم کامل، بافتم رو میرسونم به اینجا و کارم رو از اینجا میخوام شروع کنم کاهش بدم. یه نکته اینجا من بهتون بگم، ببینید ما پایه هایی که اضافه کرده بودیم تا این خونه بوده. خب مشخصه دیگه ما تا اینجا پایه اضافه کردیم، مابقی پایه ها به صورت ساده بافی انجام شده، یعنی پایه اضافه نکردیم. یعنی من از اینجا توی این خونه 3 تا پایه کنار هم زدم، پایه وسط من الان نگاه کنید این خونه هست اینجا. خب من میام روی این رو یک نشانگر میذارم.
حالا پایه هام رو میشمارم تا اینجا ببینم که چند تا پایه من قبل از نشانگر داشتم، یعنی این خونه‌ای که نشانگر زدم رو حساب نمی کنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16 تا پایه. خب من یک رج رو میبافم تا اینجا میام، بعد میام از این قسمت 16 تا پایه‌ام رو جدا میکنم، روی پایه 17 هم مثل اینجا نشانگرم رو قرار میدم که بدونم پایه وسطم کجا هست که برای کم کردن به مشکل بر نخورم. خب من یک رج رو انجام میدم تا این قسمت میام. اگر بافت شما اینجا بوده، اینجا یعنی تموم شد، به سر رج اینجا تموم شد، لازم نیست که شما این یک رج رو ببافین. مهم اینه که ما قسمت کاهش رو هم از این طرف که بافت کوچیک‌تر هست نگاه کنیم، از یک طرف بافتمون نسبت به این ور کوچیک‌تره چون شروع رج از اینجا بوده. من آخرین رجی که بافتم 9 سانتی که بافتم تا اینجا رسیده. حالا یک رج دیگه اضافه میکنم، نهایتش اینه که 5 میل به بافتم اضافه بشه. حالا اون خیلی مشکلی توی بافت ایجاد نمیکنه. پس بافت رو میرسونم به اینجا، بعد از اینجا شروع به کاهش دادن قسمت وسط میکنم که دو طرف بافتم قرینه در بیاد. خب من بافت رو رسوندم به این طرف، این نشانگر رو خارج میکنم. گفتم پایه های من باید 17 تا باشه، 16 تا باشه. روی پایه 17 هم باید نشانگرم رو قرار بدم و شروع به کاهش دادن کار کنم. از این پایه آخری که بافتم 16 تا پایه‌ام رو جدا میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. پایه 17 هم اینجا میشه، نشانگرم رو روش قرار میدم. شما هم به همین صورت مثل اینجا که آموزش دادم، شما آخرین رج که افزایش دادین خب مشخصه توی بافت 3 تا پایه کنار هم خورده شده. شما میای پایه وسطش رو مشخص میکنید، یک نشانگر روش قرار میدین و شروع میکنید تا این قسمت میشمارین ببینید که چند تا پایه داشتین. درست به اندازه همین تعداد پایه از اینجا جدا میکنین و روی یک پایه بعدش دوباره نشانگرتون رو قرار میدین. خب حالا میخوایم کار رو کاهش بدیم. من این رج رو که بافتم زنجیرم رو میزنم، کارم رو برمیگردونم. شروع میکنم روی همه این پایه هایی که دارم رو یکی یه دونه بافت میزنم تا برسم به یک خونه قبل از مارکرم. خب ببینید من الان رسیدم به یک خونه قبل از خونه‌ای که نشانگر قرار دادم. نشانگرم رو خارج میکنم، میام این پایه و این پایه یعنی 3 تا پایه رو به صورت همزمان با هم یکی میکنم. این اولین پایه، ولی بافت رو یکی نمیکنم، نخ روی قلاب هست. این دومی و این هم سومی. حالا هر سه با هم یکی میشن. پایه بعدی رو میبافم و نشانگرم رو روی این خونه‌ای که بافت رو یکی کردم مشخصه، روی این خونه دوباره قرار میدم. ما برای افزایش دادن 3 تا پایه کنار هم میزنیم، برای کاهش 3 تا پایه رو با هم یه دفعه کم میکنیم. ما بقیه پایه ها رو میبافم، دو خونه آخر رو هم کاهش میدم. ببینید به دو پایه آخر که رسیدیم این دوتا رو هم با هم یکی میکنیم. ما برای افزایش دادن 2 تا پایه رو کنار هم میزدیم، حالا برای کاهش 2 تا پایه رو با هم یکی میکنیم. یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. حالا شروع میکنیم روی همه اینها یکی یه دونه بافت میزنیم، یعنی ما یک رج کاهش داریم، یک رج پایه ها ثابته، مثل طرف دیگه بافت که یک رج افزایش داشتیم یک رج پایه ها ثابت بوده. اینجا هم به همین صورته، منتها ما بافت رو کاهش میدیم. به این خونه‌ای که نشانگر هست رسیدین، خارج کنید نشانگر رو، این پایه رو ببافین، پایه بعدیش رو هم ببافین و دوباره نشانگر رو روی این پایه یعنی اینجا حتما قرار بدین. ما بقیه پایه ها تا انتهای رج بافته میشه. به انتهای رج که رسیدین یک زنجیره بزنید، کار رو برگردونید. حالا از این طرف دوباره شروع به بافت کنید تا برسید به یک خونه قبل از اون پایه‌ای که ما نشانگر داخل بافت قرار دادیم. خب من الان رسیدم به یک پایه قبل از خونه‌ای که نشانگر گذاشتم. این رو از داخل بافت خارج میکنم، مثل رج قبل میام 3 تا پایه رو با هم یکی میکنم. این یک، این دو و این هم 3. حالا با هم یکی میشن. پایه بعدیش رو میبافم و نشانگرم رو روی خونه‌ای که یکی کردم قرار میدم. تا انتهای رج میبافم و از قسمت انتها هم 2 تا پایه رو یکی میکنم. به 2 پایه آخر که رسیدین این دوتا رو هم با هم یکی کنید و این رج تکمیل میشه. دوباره یک زنجیره میزنید، کار رو برمیگردونید و توی این رج روی همه پایه ها رو یکی یه دونه بافت میزنید.
این میشه قسمت کاهش دادن بافت که ما این رو به همین صورت میبافیم و کار رو کاهش میدیم تا بافتمون به این 5 تا پایه‌ای که از این قسمت داشتیم برسه. خب عزیزان ببینید من این قسمت ها رو کاهش دادم تا تعداد پایه هام رسید به 5 تا. زمانی هم که بافت رو ما به این حالت روی هم قرار میدیم، ببینید من الان تا این رج بافتم. میبینید بافت ما از قسمت بالا و پایین دقیق موازی هم در اومده. خب ما به اندازه این قسمتی که 5 تا پایه رو ثابت داشتیم رفت و برگشت میبافتیم، این یک قسمت رو هم میبافیم. خب این رو حالا تا اینجا میبافم، یعنی من اگر بخوام ببافم 2 4 6 رج رو میبافم. رج 7 و 8 باید جا دکمه رو در بیارم و بافتم رو کور کنم. خب من به اندازه این قسمت میبافم، این تعداد رج هایی که گفتم نکنید 2 4 6 رج به صورت رفت و برگشت این قسمت رو میبافم. یک زنجیره میزنم، 5 تا پایه از اینجا دارم، به صورت بافت شیاری این قسمت رو میبافم. خب من این 6 رج رو بافتم، اینجا میخوام جا دکمه رو در بیارم. ببینید جا دکمه رو اگر میخواین در بیارین باید ببینید دکمه‌تون چه اندازه‌ای هست. اینی که من دارم استفاده میکنم خیلی بزرگ نیست، پس تعداد زنجیره هایی که برای جا دکمه میخوام بزنم نباید خیلی زیاد باشه. ببینید یک زنجیره بزنید، کار رو برگردونین، اولین پایه رو ببافین. خب 1 2 3 تا خونه رو ما رها میکنیم، میایم روی چهارمی دوباره بافت میزنیم. حالا برای این 3 تا خونه ای که میخوایم رها کنیم به جاش 3 تا زنجیره میزنیم. حالا میایم روی آخرین پایه رو هم بافت میزنیم. اگر دکمه‌تون بزرگتره به جای 3 تا شما میتونید بیشتر بزنید. خب و این رو هم در نظر داشته باشین که همین 3 تا خونه رو رها میکنید ولی به جای 3 تا زنجیره تعداد بیشتری زنجیره بزنید که این دکمه از داخل بافت به راحتی بالا بیاد. نگاه کنید به این صورت. خب حالا یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم و شروع میکنم روی این پایه ها دوباره یک رج بافت پایه کوتاه میزنم. اگر شما به جای 3 تا زنجیره مثلا 4 تا یا 5 تا زدین، خب بیاین از سمت زیر کار در حد 3 تا پایه ببافین. خب بعد این رو اندازه میزنید، اگر خب اوکی بود دکمه یعنی از داخلش رد شد که خب درسته. اگر حالا کوچیک بود میتونین برگردین زنجیره رو بیشتر کنید، اگر بزرگ بود برگردین زنجیره رو کمتر کنید. پس از سمت زیر پایه میزنید و آخری رو هم اینجا میبافین. این هم میشه نحوه جا دکمه که نگاه کنید دکمه رو باید به این طرف بافت، روی رج دوم بدوزید و این به این صورت قرار میگیره زیر چونه، این کاملا بسته میشه. خب این هم از آموزش این مینی اسکارفمون که خیلی خیلی روزها ترند شده، برای کسب درآمد بهترین گزینه هست چون کاملا مناسب فصل هم هست. ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین. من یک نمونه کلاه هودی هم آموزش دادم براتون میذارم، اون رو هم میتونید نگاه کنید، ازش ببافید، اونم برای کسب درآمد عالیه و خیلی ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین. کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشتری که در پیش رو داریم سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید و پست رو لایک کنید و با دوستانتون هم به اشتراک بذارید.